سلام مجدد. من تو کلیپ قبلیم که ضبط کردم تقریبا 1.5 دقیقه بود، در مورد 4 حوزه اصلی صحبت کردم که این 4 حوزه اصلی خود متافیزیک یکی از حوزه هایی که به نظرم هیچ علمی تو دنیا باهاش توانایی مقابله نداره. یعنی چیزی که حضرت مولوی 700 سال پیش در موردش صحبت کرده الان تازه علم داره بهش اشاره میکنه. اون 4 حوزه چی بود؟ متافیزیک، عرفان، روانکاوی و عصب شناسی. اگه هر کدوم از این 4 حوزه، اینا 4 تاش با هم در ارتباطن. یعنی شما نمیتونید در مورد عدالت به عنوان یک روانشناس در مورد عدالت دنیا صحبت کنی و متافیزیک ندونی، اصلا نظریاتت ناقصه. نمیتونی در مورد یک روانکاو خوب باشی در مورد عصب شناسی تخصص نداشته باشی. این 4 تا حوزه از هم وام میگیرن مفاهیمشونو، یعنی با هم در ارتباطن. من در مورد عصب شناسی در اول میخوام توضیح بدم، چون حس کنید اون تغییر رو تو وجود خودتون حس کنید و علاقه‌مند بشید به این مباحث و جلو بیایید. به هیچ عنوانم اصلا دنبال این که بخوام حالا امروزی ها میگن نه فالوور جمع کنم و نمیدونم دیده بشم نیستم. یک وظیفه‌ایه زمانی که تو بحث عرفان شما قدم میذارید، یک وظیفه‌ایه که اون چیزی که باعث میشه که حال دیگران خوب بشه و مسیرشون رو پیدا کنن به اشتراک بذارید. وظیفه است. اصلا چی میخواد دیده بشه چی میخواد دیده نشه. حسی این وظیفه، یعنی درک میکنی که آقا این چیزی که درک کردی باید با دیگران به اشتراک بذاری. مهم نیست دیده بشه یا نشه. چون وقتی وارد عرفان میشی بحث انرژی ها میاد وسط و اون چیزی که بهت داده شده اگه درست استفاده ازش نکنی و در جهت خدمت به دیگران نذاری اون ازت گرفته میشه. این چیزی هم که به ما داده شده اون چیزی نیست که مثلا مولوی رسیده، سعدی رسیده. نه، هر کدوم از این افرادی طبقاتی دارن. ما خودم در شروع کنم، ولی یه چیزها رو وقتی درک میکنم و احساس میکنم که احساس حسیه دیگه، یعنی خدا به دلت میندازه که آقا بدون چش داشتی باید این مسیر رو به دیگران هم ارائه بدی. شما هم اگه این مسیر رو بیاید اینو درک میکنید تو خیلی زمینه ها. زیاد نمیخوام طول بدم و در مورد مقدمه صحبت کنم، همین مباحث رو میخوام در موردش شروع کنم به صحبت کردن. بحث اول در زمینه عصب شناسیه. ببین عزیزان، ما اون چیزی که تو جهان اتفاق میفته معلول یه سری مسائل دیگه است. همه چی اینجوریه. یعنی مثلا شما میگه آقا من این ضربه رو خوردم، معلول یه کار دیگه بود که ما نتیجهشو میبینیم، علت رو نمیبینیم، معلول رو میبینیم. تو زمینه روان انسان هم اتفاق میفته. ببینید، بذار از اینجا شروع کنم. من میگم چون فی‌البداهه دارم میگم، چارچوب بندی شده حرفام نیست، ولی به شما به درکش میرسید که موضوع چیه و روش خودتون با گفتهای من پیدا میکنید. ولی اگه توپق زدم و خارج از چارچوب شد خودتون ببخشید. آره، خدمت شما عرض کنم که در زمینه عصب شناسی من از اینجا شروع کنم که هر رفتار و هر عادتی که شما دارید بعد یک مدتی میشه شبکه‌ای عصبی. این اصلا نیازی نیست که شما حتما اون کار رو انجام بدید. حتی فکر کردن هم به این قضیه باعث ساخت مدار شبکه عصبی میشه. خیلی از عادت‌هایی که شما دارید و احساس میکنید که چرا مثلا فلانی اینقدر سیگار میکشه فلانی نمیکشه، این برمیگرده به ساخت و مراحل ساخت شبکه عصبی. بذار من عادت‌ها رو براتون بگم توی این مغز چجوری تشکیل میشه که متوجه بشید در واقع سیستم عصبیتون چجوری کار میکنه. ببینید، ما نزدیک 80 میلیارد سلول عصبی داریم. این سلول‌های عصبی مثل حروف الفبا هستند. شما الف دارید، ب دارید، پ دارید، با این الف رو ب رو قاطی می‌کنید میشه آب، یه معنایی میده. پ داری با د با ر قاطی می‌کنید میشه پدر، یه معنایی پیدا میکنه. این کلمه‌ها دونه بدونه، ولی وقتی با هم ترکیب میشن تشکیل یک کلمه میدن که معنا پیدا میکنه. دقیقاً مراحل ساخت عادت‌ها هم اینجوری هستند. یعنی سلول‌های عصبی
وقتی با هم ادغام میشن تشکیل شبکه عصبی میدن که اون شبکه عصبی میشه یک عادت خوب یا بد. نیازم نیست حتما اون عادت رو تکرار کنید، حتی فکر کردن به اون عادت هم واسه شما شبکه عصبی سلولی تشکیل میده. روانشناس ها میگن 20 روز، عرفان میگه 40 روز. شما اگه یک عادت رو 20 روز تکرار کنید و یا نکنید، این شبکه عصبی از هم از بین نمیره، فاصله میگیره و اون عادتتون کم رنگ میشه. یعنی چی؟ من باب نمونه من اگه هر روز صبح بیدار بشم و به بدبختیام فکر کنم، اون واسه من تشکیل یک شبکه یا مدار عصبی میده که هر روز اتوماتوار من صبح که بلند میشم حالم بده. شاید در بیرونم هیچی نباشه ها، ولی چون تشکیل مدار یا شبکه عصبی داده، اون واسه من تشکیل عادت شده. بچه این چیزهایی که من میگم واسه خودم تجربه شده، من چیزی کتابوار نمیگم. من اصلا تا علم در مرحله تجربه نیاد ارزشی نداره. تمام اینها واسه من چندین سال تجربه بوده، از استرس بوده، از حال خوب بوده. من یه زمانی انقدر استرس های الکی داشتم که اون تشکیل یک شبکه استرس به من داده بود که از صبح که بیدار میشم من اصلا حالم خراب بود، یعنی اصلا آروم قرار نداشتم. و وقتی که ناخودآگاه به این ذهنیت رسیدم که آقا این شبکه و مدار خودم تشکیل دادم، اونو شکوندم و زندگی واسم عادی شد و قشنگ شد. پس وقتی که صبح بلند میشید یا هر زمانی که چه فکر کنید، چه انجام بدید، چه تو فکر منفی داشته باشید، چون شرایط منفی داشته باشید، اون کم کم داره یک مدار عصبی واسهتون تشکیل میده که اون زندگیتون شکل میده. اگه نتونید جلوی ساخته شدن این مدار عصبی رو بگیرید، اون زندگی شما رو تشکیل میده. بتونید هنر اینو داشته باشید که چیزهای بد رو بشکنید، چیزهای خوب رو اضافه کنید. اگه به این قدرت دست پیدا کنید، یعنی خودتون رو تقریبا یک مراحل کوتاهی از خودشناسی اینا، هر عادتی بدی رو میتونید از بین ببرید و هر عادت خوبی رو میتونید ایجاد کنید. یعنی میتونید شما اگه سیگاری هستی توی مدت کوتاهی سیگار رو از بین ببرید. اگه رفتار بد دارید میتونید اون رفتار بد رو از بین ببرید، رفتار خوب جابجا کنید و بالعکسش. خیلی الان درگیر عادت‌ها و اعتیادهای شدید هستن. این اعتیاد میتونه سیگار باشه، این اعتیاد میشه الکل باشه، این میتونه رابطه جنسی باشه و میتونید اینها رو واسه مدت خیلی طولانی رها کنید و واسهتون عادی باشه. این در مورد شروع بحث عصب شناسی بود. کوتاه گفتم، حالا ان شاءالله بشه تخصصی تر در موردش صحبت کنم. ممنونم، مرسی.